در این بخش ما میخوایم کیت فلزیابی که ساختیم رو با یه لوپ 45 سانتی متری مورد آزمایش قرار بدیم. همونطور که مشاهده میکنید لوپ 45 سانتی متری من از طریق یک کابل رابط به کیت فلزیاب متصل شده. برای تغذیه کیت من از یک باتری 12 ولت استفاده کردم که همونطور میبینید به کیت متصل شده این باتری. برای انجام آزمایش ما 4 تا هدف اینجا داریم. هدف اول یک علنگوی طلای 7 گرمی هستش. هدف دوم ما یک فیبر مسی در ابعاد 8 در 8 سانتی متر. هدف سوم ما یک قوطی اسپری چسب هستش و هدف چهارم ما یک فیبر مسی در ابعاد 20 در 30 سانتی متر هست که من در ادامه این اهداف رو به ترتیب به لوپ نزدیک میکنم تا ببینیم که توی چه عمق و چه فاصله‌ای میتونه کیت اون رو کاوش بکنه. به نام خدا، با عرض سلام و احترام، من فرهاد اکبری هستم از کانال IC98. در این ویدیو قصد داریم شما را با نحوه ساخت یک فلزیاب قدرتمند و در عین حال ساده آشنا بکنیم. مدار فلزیابی که امروز قصد ساخت اون رو داریم یک مدار فلزیاب پالسی آنالوگ هست که مدار این فلزیاب به نام مدار فلزیاب روسی معروف هستش. همونطور که میبینید ابعاد فلزیاب بسیار کوچیکه و پیچیدگی طراحی خاصی نداره. قطعاتی که توش استفاده شده تماما قطعاتی که شما میتونید تو بازار ایران به راحتی پیدا بکنید. هزینه ساخت اون به شدت پایینه و شما به راحتی میتونید اون رو توی خونه هم بسازید. قدرت این فلزیاب هم در مقایسه با سایر مدارات فلزیاب پالسی آنالوگ خیلی خوبه و قدرتمنده. پس من وقت رو تلف نمی کنم و با همدیگه میریم که این مدار رو بسازیم. در ابتدا برای شروع به مونتاژ و ساخت مدار شما به دو مورد احتیاج دارید. مورد اول لیست قطعات هست که شما بتونید طبق اون لیست قطعات مورد نیاز برای ساخت این کیت رو تهیه بکنید. مورد دوم نقشه مدار چاپی یا PCB مون هست که شما بتونید اون رو چاپ بکنید به صورت بورد PCB و بتونید قطعات الکترونیکی که تهیه کردین رو روش سوار بکنید و اقدام به مونتاژ مدارتون بکنید. برای اینکه دسترسی داشته باشید به این دو مورد شما کافی وارد وبسایت IC98 بشید. لینک وبسایت رو من تو کپشن همین ویدیو براتون میذارم. کافی روش کلیک بکنید تا وارد توضیحات این مطلب در وبسایت IC98 بشید. بعد از اینکه این مطلب رو باز کردین کمی اگر پایین‌تر برید شما نقشه شماتیک مدار رو خواهید دید و پایین‌تر از اون لیست قطعات مورد نیاز برای ساخت این کیت به صورت کامل به همراه تعداد قطعات لیست شده. کافیه شما این قطعات رو به صورت کامل
تهیه بکنید. تمامی قطعات تو بازار ایران به راحتی پیدا میشه و هیچ نگرانی نداره و قطعه‌ای هم نیست که بخواد کمیاب باشه یا به سختی پیدا بشه. پایین‌تر از اون نقشه PCB و نقشه جاگذاری قطعات رو داریم. به صورت فایل PDF اینجا ما آماده کردیم نقشه PCB و جاگذاری قطعات که کافی روش کلیک بکنید تا دانلود بشه این فایل PDF. شما خودتون به راحتی میتونید این PCB رو مثل من تو خونه خودتون چاپ بکنید. کافیه که توی گوگل عبارت چاپ PCB در خانه به روش چاپ با اتو رو جستجو بکنید. مطالب خیلی زیادی در سایت‌های ایرانی به زبان فارسی هم ویدیویی هم نوشتاری آموزش داده شده که چجوری میتونید یک PCB رو تو خونه چاپ بکنید. خیلی روش ساده‌ای هم هست. با همین فایل PDF میتونید اقدام به چاپ بورد توی خونه بکنید. برای شروع به مونتاژ مدار شما نیاز به یک سری ابزارآلات دارید، مثل سیمچین یا کفچین، یک حویه 40 وات و یک سیم لحیم مرغوب که باید قبل از شروع به مونتاژ مدار این ابزار رو تهیه بکنید. برای شروع مونتاژ کاری لازمه که ابتدا از قطعاتی در مدار شروع به مونتاژ بکنیم که کمترین ارتفاع رو دارن. به همین خاطر ما از مقاومت ها شروع به مونتاژ میکنیم. دقت کنید مقاومت ها، تمام مقاومت هایی که توی این مدار استفاده میکنیم مقاومت های معمولی 1/4 وات هستن. پیشنهاد من به شما استفاده از مقاومت هایی با تولرانس 1%. شما میتونید از تولرانس 5% هم استفاده کنید، اما اگر از 1% استفاده کنید بهتره، چرا که پایداری کیت شما در نهایت بهتر خواهد شد. مقاومت ها هیچ پولاریتی ندارن، یعنی به هر صورتی که بخواید رو مدار نصب میشه، فرقی نمیکنه کدوم جهت باشه. به عنوان مثال از مقاومت آر1 شروع میکنم به نصب مقاومت که مقدار آر1 10 کیلو اوم هست. من یه مقاومت 10 کیلو اوم اینجا دارم که اون رو به این صورت روی بورد جاگذاری میکنم. گفتم پولاریته نداره، یعنی فرقی نمیکنه که به کدوم جهت نصب بشه. به این صورت باقی مقاومت رو هم به همین ترتیب نصب میکنیم. توی لیست قطعاتمون گفتیم که مقدار هر مقاومت چقدره. روی نقشه هم البته مشخص شده. به عنوان مثال اینجا آر12 47 کیلو اومه. داخل لیست قطعات هم دقیقاً به همین صورت اشاره شده که هر مقاومت مقدارش چه عددی هستش. شما به همین صورت نصب میکنید. در پایان که کار نصب مقاومت ها تموم شد، یک جامپر ما اینجا داریم توی این قسمت که با اضافه ای که از سیم های این مقاومت ها میمونه، این جامپر رو هم این دو نقطه هم به هم دیگه متصل میکنید. بعد از نصب مقاومت ها و این جامپری که اینجا بود، نوبت به نصب دیود های ما میرسه. توی این مدار فلزیاب ما کلا 2 تا دیود داریم، 2 عدد دیود 1N4148 که در این قسمت نصب میشه. نکته که مهمه تو نصب دیود ها اینه که دیود 1N4148 پولاریته داره، یعنی جهت نصبش مهمه. اگر روی دیود دقت بکنید یک نوار مشکی رنگ میبینید که این نوار مشکی رنگ باید موقع نصب همجهت با این نواری که روی نقشه هست باید باشه، یعنی به این صورت نصب میشه. خب من نصب میکنم دیود اول رو به این صورت، دقیقا به این صورت. بعد از اون دیود دوم رو برمیدارم و نصب میکنم به این شکل. به این شکل نصب میشه 2 تا دیود ما روی مدار. بعد از نصب 2 عدد دیود 1N4148 نوبت به نصب سوکت های IC و 2 عدد پتانسیومترمون میرسه. برای نصب سوکت IC باید توجه داشته باشید که روی سوکت یه فرو رفتگی کوچیکی وجود داره در قسمت بالایی اون و قسمت پایینی هم که کاملا صافه. این فرو رفتگی باید همجهت با فرو رفتگی تصویر روی نقشه‌مون باشه. یعنی من این سوکت IC رو که میخوام اینجا نصب کنم، باید این فرو رفتگی من همجهت با این فرو رفتگی باشه با این قسمت نقشه. خب من نصب میکنم به این صورت. سوکت بعدی دقیقاً این فرو رفتگی باید با این فرو رفتگی هم جهت باشه. خب این رو هم به این صورت
نصبش میکنیم. خب بعد از نصب این دو تا سوکه ما روی مدارمون دو تا پتانسیومتر خوابیده داریم، یک پتانسیومتر 22 کیلو اوم و یک پتانسیومتر 10 کیلو اوم که نصبش خیلی ساده است. 3 تا پایه هست، خود پتانسیومتر هم 3 تا پایه داره به این صورت که نصب میشه روی بردمون به این شکل. اولین پتانسیومتر، دومین پتانسیومتر هم به این شکل نصب میشه. بعد از اون میریم برای لحیمکاری قطعاتی که جاگذاری کردیم. در این مرحله نوبت به نصب دو ترانزیستور و یک ماسفتمون میرسه. برای نصب دو ترانزیستور Q1 و Q2 به این شکل عمل میکنیم که روی ترانزیستور اگه دقت بکنیم ما یه سطح صاف داریم و یک سطح برآمده. روی نقشه هم دقیقاً به همین صورت یک سطح صاف داریم و یک سطح برآمده. دقیقاً باید ترانزیستور رو همجهت با تصویر نقشه نصب کنیم، یعنی سطح صاف روی سطح صاف و تصویر سطح برآمده روی سطح برآمده تصویر، یعنی به این شکل نصب میشه. من از ترانزیستور BC557 شروع میکنم. Q1 مون به این صورت نصب میشه، دقت کنید به این شکل. اما اگر توجه داشته باشید سطح صاف ترانزیستور روی سطح صاف تصویر، سطح برآمده ترانزیستور روی سطح برآمده تصویرمون قرار گرفته. خب ترانزیستور Q2 که 547 هست، BC547 اون رو هم به همین شکل نصب میکنم. سطح صاف روی سطح صاف و سطح برآمده ترانزیستور روی سطح برآمده ترانزیستور. بعد از اون نوبت به ماسفتمون میرسه. ماسفت هم یک سطح فلزی پشت داره که این سطح فلزی باید همجهت با سطح هاشو خورده روی نقشمون باشه، یعنی به این صورت نصب میشه. دقیقاً به این صورت سطح صاف روی سطح فلزی پشت ترانزیستور روی سطح هاشو خورده. بعد از نصب ترانزیستورها و ماسفت در مدار نوبت به نصب خازن‌های پلی استرمون و خازن عدسی میرسه. توجه داشته باشین خازن‌های پلی استر ما ولتاژ کاریشون 100 ولتی هستش. خازن‌های پلی استر و خازن‌های عدسی جهت پولاریته ندارن، یعنی جهت نصبشون مهم نیست. من به ترتیب از خازن‌های پلی استر شروع می‌کنم به نصب. خازن C1 و C2 که هر دو مقدارشون 100 نانوفاراد هست من نصب می‌کنم به این صورت. این خازن C1 من و خازن C2 هر دو مقدارشون 100 نانوفاراد هست و جهت هم پولاریته هم ندارن خازن‌های پلی استر. خازن پلی استر بعدی من 1 میکروفاراد هست که خازن C7 هست، یعنی توی این قسمت نصب میشه به این صورت. و خازن عدسی ما که این خازن هم پولاریته نداره در قسمت C5 1 نانوفاراد نصب میشه به این شکل. به این شکل خازن‌های پلی استر و عدسی ما نصب میشه. در این مدار فلزیاب ما 4 خازن الکترولیتی داریم، 3 خازن 10 میکروفاراد 16 ولت و یک خازن 1000 میکروفاراد 16 ولتی. نکته مهمی که هستش اینه که خازن‌های الکترولیتی پولاریته دارن، یعنی جهت نصب اونها مهمه. پایه‌ای که بلندتر هست پایه مثبت و پایه کوتاه خازن پایه منفی است. همچنین اگر حالا پایه‌ها هم یکسان بود روی خازن یک نوار سفید رنگ هست که اون نوار سفید رنگ جهت منفی خازن رو نشون میده، یعنی پایه منفی خازن رو. خب من نصب میکنم از خازن‌های 10 میکروفاراد شروع میکنم که به ترتیب به این صورت نصب میشن. پایه مثبت روی حفره مثبت خازن و پایه منفی هم روی حفره منفی برد به این صورت نصب میشه. دو تا خازن 10 میکروفاراد بعدی رو هم نصب میکنیم. پایه مثبت روی مثبت و منفی هم به هم میشه. فقط حواستون باید به پایه‌های مثبت منفی باشه که اشتباه متصل نکنید. این هم به این شکل. به این شکل
میرسه خازن 10 میکروفارادمون نصب شد. حالا خازن 1000 میکروفاراد ما میمونه که این هم به این شکل پایه مثبت روی پایه مثبت و منفی هم همینطور به این صورت نصب میشه به این شکل. در این مرحله نوبت به نصب بازرمون و فیوز شیشه‌ای میرسه. برای بازر حتما توجه بکنید که بازر پسیو 12 ولت باید خریداری بکنید. نوع بازر دقت کنید که حتما باید پسیو باشه. خب از بلنگو هم میتونید استفاده بکنید، اما پیشنهاد من استفاده از بازره. رو بازر پولاریته داره، پایه مثبت منفی داره که پایه مثبت روی خود بازر با علامت مثبت مشخص شده که اگر توی تصویر ببینید اینجا علامت مثبت بازر پایهش مشخص شده. پایه مثبت بازر رو روی نقشه روی پایه مثبت قرار میدید در این محل به این صورت نصب میکنید. به این صورت نصب میشه. بعد از اون نوبت به نصب فیوز شیشه‌ایمون میرسه. یه فیوز شیشه‌ای 1 آمپر برای این مدار مناسبه. من همونطور که میبینید 2 تا سیم لحیم کردم، یکی به ته فیوز و یکی هم به سر فیوز که این فیوز هم دقیقاً در این قسمت که با فیوز مشخص شده نصب میشه. پولاریته هم نداره، مهم نیست جهت نصبش. به این صورت در این قسمت شما میتونید فیوزتون رو نصب و لحیم کاری بکنید. در این مرحله نوبت به نصب ترمینال ها و کلیدمون میرسه. برای قسمت تغذیه ما از یه ترمینال پیچی 2 پین استفاده کردیم که به قسمت باتری متصل میشه. به این قسمت من نصب میکنم به این صورت. بعد از اون در قسمت کلید از یک کلید راکر سایز کوچیک استفاده کردیم. به ته پین کلید راکرمون 2 تا از پایه‌های مقاومت باقی مونده از اضافات پایه‌های مقاومت رو من لحیم کردم که به راحتی روی بورد نصب بشه به صورت مستقیم. توی این قسمت SW1 کلید نصب میشه به این شکل. بعد از اون نوبت به نصب ترمینال برای لوپمون میرسه که من از ترمینال فلزی 2 پین استفاده کردم که شما هم میتونید مثل من از همین ترمینال استفاده کنید که به راحتی لوپتون رو بتونید به کیت متصل کنید و اون رو جدا کنید. به این صورت به محل L1 متصل میشه که محل اتصال لوپ ما هست به این شکل. فقط نکته‌ای که باقی میمونه این 3 تا پین هست که این 3 تا پین مربوط به اتصال جک هدفونمون هست. شما اگر جک هدفون متصل میکنید که میتونید از این 3 پین استفاده کنید، اما اگر قصد ندارید مثل من از جک هدفون استفاده کنید باید این 2 پین رو با هم دیگه اتصال کوتاه کنید توسط یک تیکه سیم به این صورت. این 2 پین رو به هم دیگه متصل بکنید و بعد لحیم کاری بکنید. در مرحله پایانی مونتاژ کیت نوبت به نصب 2 عدد آیسی مون میرسه. در این مدار فلزی ها ما یک آیسی 555 و یک آیسی TL072 داریم. جهت نصب آیسی ها خیلی مهمه. توجه داشته باشین روی آیسی یک فرو رفتگی بسیار کوچیکی وجود داره که این فرو رفتگی باید همجهت با فرو رفتگی موجود روی سوکت آیسی تون باشه. به این صورت الان من میخوام آیسی 555 رو نصب کنم. فرو رفتگی سوکت آیسی من به سمت پایین یعنی به سمت IRF 740 هست، پس در نتیجه فرو رفتگی آیسی من هم باید به همین سمت باشه. من نصبش میکنم به این صورت. این از آیسی 555 ما. نوبت به آیسی TL072 میرسه که این هم این فرو رفتگی به سمت بالاست یعنی به سمت کانکتور فلزی ما و من به این صورت این آیسی رو هم نصب میکنم. خب همونطور که میبینید 2 تا آیسی نصب شدن. کار مونتاژ بورد ما به پایان رسیده. بعد از این میریم به سراغ راه اندازی کیت.
بعد از اتمام عملیات مونتاژ و ساخت کیت فلزیابمون نوبت به راه اندازی اون میرسه. برای راه اندازی کیت فلزیاب ما به دو مورد نیاز داریم. مورد اول باتری یا منبع تغذیه هستش برای روشن کردن کیتمون. مورد دوم سیمپیچ جستجوگر یا همون لوپ هستش. برای باتری دوستان دقت کنید به هیچ عنوان از باتری‌های کتابی 9 ولتی یا باتری‌های قلمی یا هر باتری که آمپر ساعتش پایین استفاده نکنید، چون نتیجه خوبی نمیگیرید. پیشنهاد من برای استفاده از باتری‌های اسید خشک 12 ولتی هست که شما حالا میتونید تو آمپر ساعت‌های مختلف این باتری رو از بازار تهیه بکنید. شما نکته‌ای که مهم هست اینه که باتریتون فقط ولتاژش 12 ولت باشه و حداقل آمپر ساعتش 1 آمپر ساعت باشه. الان این باتری که اینجا داریم 12 ولت 2.6 آمپر ساعت هست. این باتری هم 12 ولت 4.5 آمپر ساعت. تفاوتشون توی اینه که هر چقدر آمپر ساعت باتریتون بالاتر که میره، مدت زمان بیشتری میتونید با کیت کار کنید. فقط نکته‌ای که گفتم مهمه اینه که ولتاژ باتریتون 12 ولت باشه و حداقل جریان آمپر ساعتش 1 آمپر ساعت باشه، دیگه از اون کمتر نباشه. مورد دومی که شما بهش نیاز دارید لوپ یا سیمپیچ جستجوگر هست. سیمپیچی که من اینجا پیچیدم از سیم لاکی استفاده کردم، سیم لاکی 18 میلیمتر، یعنی کمتر از 1 میلیمتر. قطر 45 سانتی متر پیچیدم که حالا توی کادر دوربین جا نمیشه به صورت کامل نشون بدم. این سیم مسی رو شما میتونید به راحتی از کسایی که کارهای تعمیر موتور یا سیم پیچی کار میکنن تهیه بکنید. کافیه ازشون بخواد که به شما سیم مسی روکشدار 18 میلیمتر، یعنی کمتر از 1 میلیمتر به شما بدن. کافیه که این سیم رو به تعداد 18 تا 20 طور به قطر 45 سانتی متر بپیچید. در نهایت سیم پیچ رو که پیچیدید با حالا چسب برق یا نوار چسب اون رو کامل نوار پیچ میکنید تا سیم پیچ به صورت محکم پیچیده بشه. بعد از اون برای اتصال بین لوپ تا کیت حتما باید از کابل رابط RG58 یا RG59 یا RG174 استفاده کنید. به هیچ عنوان به غیر از این شمارهایی که گفتن از کابل دیگه استفاده نکنید یا از سیم های دیگه استفاده نکنید. حتما یا RG58 باشه یا RG59 یا اگر تونستید کابل RG174 پیدا کنید از RG174 استفاده بکنید. نکته دیگه که خیلی مهمه اینه که اگر شما بتونید سیم پیچ رو به این صورت نپیچید، یعنی به صورت فلت بپیچید، به جای اینکه مثل من سیم ها بیاد رو هم دیگه قرار بگیره، سیم ها کنار هم دیگه قرار بگیره، یعنی به صورت فلت باشه، یعنی این سیم که میاد سیم بعدی پیچیده بشه بیاد در کنارش به صورت محکم پیچیده بشه، شما بهترین بازدهی رو دارید. الان اینه که من پیچیدم به صورت رو هم دیگه، به صورت عادی پیچیدم. این سیم پیچ کیفیت خوبی نداره در عمل، اما اگر بتونید این سیم پیچ رو به صورت فلت و تخت بپیچید، شما بالاترین کیفیت رو در عمل خواهید داشت. بعد از اینکه باتری و سیم پیچ خودتون رو آماده کردید، نوبت به راه اندازی کیت میرسه. نکته مهمی که وجود داره دوستان اینه که توجه بکنید، حتما توی اتصال باتری به قطب مثبت منفی خیلی توجه بکنید. در صورت که قطب مثبت منفی کیت فلزیابتون رو اشتباه به باتری متصل کنید، 100% کیت شما آسیب میبینه. پس حتما رعایت بکنید که قطب مثبت منفی باتریتون به درستی متصل بشه. الان اینجا اگر دقت بکنید، من 2 تا سیم به کیت متصل کردم. یک سیم زرد رنگ که قطب منفی باتری من هست، یک سیم نارنجی رنگ که قطب مثبت باتری من هست. در حقیقت پس پین اول این ترمینال آبی میشه قطب منفی باتری، پیچ دوم این ترمینال که به سمت کلید و بازر من هست میشه قطب مثبت کیت که به قطب مثبت باتری متصل میشه. این قسمت هم محل اتصال لوپ ما هست که من لوپ رو متصل میکنم به کیت به این صورت. توجه کنید که برای ضبط این ویدیو و اینکه سیم پیچ ما تو کادر دوربین جا بشه، من یه سیم پیچ خیلی ساده و کوچیک پیچیدم به قطر 15 سانتی متر، فقط صرفا به خاطر اینکه توی کادر دوربین جا بشه و ما بتونیم این شبیه سازی رو انجام بدیم و این ویدیو رو ضبط بکنیم. ولی سیم پیچی که شما میپیچید قطرش 45 سانتی متر و طبق اون توضیحاتی که دادم شما سیم پیچ بر لوپ خودتون رو میپیچید. نکته مهم بعدی که وجود داره قبل از روشن کردن کیت اینه که ما روی کیت فلزیابمون 2 تا پتانسیومتر داریم. یک پتانسیومتر 10 کیلو اوم و یک پتانسیومتر 22 کیلو اوم.
زمانی که شما میخواید کیت رو روشن کنید باید مطمئن بشید که پتانسیومتر 10 کیلو اوم شما تا ته به سمت خلاف عقربه های ساعت، یعنی خلاف جهت عقربه های ساعت پیچیده شده باشه. من این رو پس این کار انجام میدم، در خلاف جهت عقربه های ساعت میپیچونم پتانسیومتر رو تا ته، یعنی به سمت این آیسی 555 ما میشه. پس این رو رعایت بکنید. چرا؟ این پتانسیومتر در حقیقت کار بالانس کیت رو انجام میده. هر چقدر شما این رو در جهت عقربه‌های ساعت بپیچونید جریان بیشتری از باتری میکشه و ممکنه که در لحظه راه اندازی آیارف شما رو، ماسفت شما رو صدمه بزنه یا بسوزونه. پس حتما مطمئن بشید در لحظه روشن شدن، قبل از اینکه کیت رو روشن کنید، این پتانسیومتر 10 کیلو اوم شما تا ته پیچیده شده باشه، اون هم در خلاف جهت عقربه‌های ساعت. خب حالا من روشن میکنم کیت رو. بعد از اینکه شما کیت رو روشن کردید یه چند ثانیه صبر میکنید تا نگاه کنید صدای بازر در اومد. یه چند ثانیه صبر میکنید تا صدای بازر شنیده بشه. بعد شروع میکنید این پتانسیومتر 10 کیلو اوم رو در جهت عقربه های ساعت به آهستگی میپیچونید، خیلی آهسته. نگاه کنید صدا قطع شد، خیلی آهسته من پیچیدم. الان نگاه کنید پیچ‌گوشتی رو که نزدیک سیم پیچ میکنم صدای بازه بیشتر شد. حالا یه سری نویزای ریز هست، یه سری ناپایداری هست. شما با این پتانسیومتر 22 کیلو میتونید اون رو حذف کنید. من این رو به آهستگی میچرخونم، پتانسیومتر 22 رو همونطور که میبینید صدای نویز و اون ناپایداری قطع شد. پس در حقیقت این پتانسیومتر 10 کیلو اوم برای بالانس کیته، پتانسیومتر 22 کیلو اوم برای پایداری و حذف ذرات هستش که الان من سیم پیچ، اگر پیچ‌گوشتی رو به سیم پیچ نزدیک کنم تو میبینید صدا میده. به همین راحتی شما میتونید کیت رو راه اندازی بکنید و ازش استفاده بکنید. در این بخش ما میخوایم کیت فلزیابی که ساختیم رو با یه لوپ 45 سانتی متری مورد آزمایش قرار بدیم. همونطور که مشاهده میکنید لوپ 45 سانتی متری من از طریق یک کابل رابط به کیت فلزیاب متصل شده. برای تغذیه کیت من از یک باتری 12 ولت استفاده کردم که همونطور میبینید به کیت متصل شده این باتری. برای انجام آزمایش ما 4 تا هدف اینجا داریم. هدف اول یک علنگوی طلای 7 گرمی هستش. هدف دوم ما یک فیبر مسی در ابعاد 8 در 8 سانتی متر. هدف سوم ما یک قوطی اسپری چسب هستش و هدف چهارم ما یک فیبر مسی در ابعاد 20 در 30 سانتی متر هست که من در ادامه این اهداف رو به ترتیب به لوپ نزدیک میکنم تا ببینیم که توی چه عمق و چه فاصله‌ای میتونه کیت اون رو کاوش بکنه.